شه فرستاد آن طرف یک دو رسول، حاذقان و کافیان بس عدول. تا سمرقند آمدند آن دو رسول، از برای زرگر شنگ فضول. کای لطیف استاد کامل معرفت، فاش اندر شهرها از تو صفت. نک فلان شه از برای زرگری، اختیارت کرد زیر و مهتری. اینک این خلعت بگیر و زر و سیم، چون بیایی خاص باشی و ندیم. مرد مال و خلعت بسیار دید، غره شد از شهر و فرزندان برید. اندر آمد شادمان در راه مرد، بی خبر کان شاه قصد جانش کرد. اسپ تازی برنشست و شاد تاخت، خونبهای خویش را خلعت شناخت. ای شده اندر سفر با صد رضا، خود به پای خویش تا سوی القضا. در اختیارش ملک و عز و مهتری، گفت عزراییل رو آری بری. چون رسید از راه آن مرد غریب، اندر آوردش به پیش شه طبیب. سوی شاهنشاه بردنش به ناز، تا بسوزد بر سر شمع طراز. شاه دید او را بسی تعظیم کرد، مخزن زر را بدو تسلیم کرد. پس حکیمش گفت کای سلطان مه، آن کنیزک را بدین خواجه بده. تا کنیزک در وصالش خوش شود، آب وصلش دفع آن آتش شود. شه بدو بخشید آن مه روی را، جفت کرد آن هر دو صحبت جوی را. مدت 6 ماه می راندند کام، تا به صحت آمد آن دختر تمام. بعد از آن از بهر او شربت بساخت، تا بخورد و پیش دختر می گداخت. چون ز رنجوری جمال او نماند، جان دختر در وبال او نماند. چون که زشت و ناخوش و رخ زرد شد، اندک اندک در دل او سرد شد. عشق خواهی کز پی رنگی بود، عشق نبود عاقبت ننگی بود. کاش کان هم ننگ بودی یکسری، تا نرفتی بر وی آن بد داوری. خون دوید از چشم همچون جوی او، دشمن جان وی آمد روی او. دشمن طاووس آمد پر او، ای بسی شه را بکشته فر او. گفت من آن آهوم کز ناف من، ریخت آن صیاد خون صاف من. ای من آن روباه صحرا کز کمین، سر بریدندش برای پوستین. ای من آن پیلی که زخم پیلبان، ریخت خونم از برای استخوان. آن که کشتستم پی مادون من، می نداند که نخسبد خون من. بر من است امروز و فردا بر وی است، خون چون من کس چنین ضایع کی است. گرچه دیوار افکند سایه دراز، باز گردد سوی او آن سایه باز. این جهان کوه است و فعل ما ندا، سوی ما آید نداها را صدا. این بگفت و رفت در دم زیر خاک، آن کنیزک شد ز رنج و عشق پاک. زانکه عشق مردگان پاینده نیست، زانکه مرده سوی ما آینده نیست. عشق زنده در روان و در بصر، هر دمی باشد ز غنچه تازه تر. عشق آن زنده گزین کو باقی است، کز شراب جان فزایت ساقی است. عشق آن بگزین که جمله انبیا، یافتند از عشق او کار و کیا. تو مگو ما را بدان شه بار نیست، با کریمان کارها دشوار نیست.